سلام برابکس یوتیوب پوریا صادقی. امروز میخوام باهاتون برم یه سفر کاری و یکی از دوستام توی ماشینه که چندین بار توی ویدیوها گفته بودیم میخواستیم ببینیدش. گفتم بیام بهتون نشونش بدم. این شما و این هم شهریار. سلام. چطوری شهریار؟ مخلصی. خوبی؟ بخلصی. آقا شهریار و من با هم دیگه شریکیم. 10 ساله که با هم دیگه شریک کاری هستیم. چند تا ویدیوها صحبت کرده بودیم و راوش با چند تا دیگه دوستان گفته بودیم بیاریم شهریار رو ببینیم. امروز داریم با هم دیگه میریم سفر کاری کلونا. چند تا از خونه‌هایی که دادیم اجاره مستاجراش دارن بلند میشن. یه سری خونه ها رو داریم تحویل میگیریم. یه سری خونه ها نیاز داره که یه سری بازسازی توشون انجام بشه. یه سری میخوایم به سر زمینا بزنیم و برگردیم. درسته عزیز. شهریار دفعه اولشه باده شدید رو یه ذره بکنم واسه تازه همین چیزی. خب باشه بچه‌ها، ما بریم جای کافی بگیریم. جاتون خالی. ما توی ماشین الان وایسادیم. الان با رنج رووریم. بعدش می‌خوام بریم با تسلا که برقی باشه، بنزین هم نزنیم. اینجا یه کافی شاپ خیلی باحالیه. ما رفتیم. ببین چه خبر. این چیزی که من خیلی دوست دارم این آلمند کرواسون بادومیه. اینطوری من همیشه صبح کاپوچینو میگیرم. کاپوچینو میگیرم با شیر سویا یا شیر آلموند بادوم، به خاطر اینکه شیر معمولی اذیتم میکنه. عالی. هوای ونکوور انقدر خوبه صبح اصلا فقط میخوای نفس بکشی. رفتم تو ساندویچ هم برداشتم. ببین اینجا انقدر ساندویچ‌های باحالی داری. ساندویچ‌های ونکوور خیلی ساده ایه. تو ایران 60-70 تا چیز با هم دیگه قاطی می‌کردن تا یه ساندویچ درست کنن. اینجا یه ساندویچ خیلی معمولیه، رپ توش تخم مرغ و بیکن بذارم سس و اینا مثلا درست می‌کنن بهت میدن اینطوری. بعدش یه دونه از این سس‌های سالسا میدن کنارش از اینا. بعدش میگن که مثلا بازش کنم مثلا اینطوری. این سالسا بهت میده، میگه اینو بزن توی این بزن. خب داریم توی ماشین میریم توی جاده ایم. شاید یه ذره بریم ورتر که بیده قشنگ توی دوربین. آره خب شهریار یه ذره از خودت بگو. تو توی کار فایننسی با ما و الان نظر تو مارکت چطوره واسه وام نسبت به کی؟ نسبت به 2 سال گذشته؟ فکر می‌کنی این ریت های خیلی بزرگی که الان گذاشتن پایین میان؟ اقتصاد به کدوم سمت میره؟ ببین همونجوری که همونجوری که آمار اومده بیرون، خب اینجا هر 3 ماه یا کوارتر میان اقتصاد رو بررسی میکنن و ببینن کجای کاره. خب الان کوارتر سوم که آخر اکتبر بوده تموم شده، ببخشید آخر سپتامبر بوده تموم شده، نشون داده که اقتصاد کانادا 1.1% کوچیک‌تر شده. این یعنی چی؟ این یعنی وقتی که ریت‌ها رو میبرن بالاتر، خب کارفرمایان دیگه پول قرض نمیگیرن که بیزنسشون رو اکسپند کنن، آدم هایر کنن. خیلی موقع آدم ها حتی لیاف میکنن. الان دیدی شرکت‌های بزرگ دارن خیلی رو لیاف میکنن. آره دارن سعی میکنن کاستشون رو بیارن پایین، چون انقدر کاستشون بالا شده، چون باروینگ کاستشون یا کاست در واقع هزینه قرض کردن پولشون رفته بالا. واسه همین الان بانک آف کانادا یه تاف اسپاتیه، چون از یه طرف اینفلیشن اون تارگت ریت سعی کن این کلمه‌ای که میگه همه رو فارسی بگو. باشه. الان ببین بانک مرکزی کانادا توی یک وضعیت بحرانی قرار گرفته، چون از یه طرف داره سعی میکنه تورم مهار کنه، چون هنوز به اون تورمی که خودشون پیش بینی میکردن یا دل به خواهشون هست نرسیدن. ولی خیلی پایین تورم اومده پایین، ولی گفته بودن تا آخر 2023 ما میخوایم 2% تورم باشه که الان روی 3%. نه ولی الان فکر کنم اومده پایین‌تر از چیزی که می‌خواستن. نه اخبار آخر که خوندم گفته بود که این دفعه شاید بیشتر از اون چیزی که آره ببین الان پیش بینی می‌کردن مثلا کمتر از این اینفلیشن بیاد پایین، مثلا فکر می‌کردم میشه 3.6 و در صورتی که 3.2 یا 3.3 شد. خب حالا چه اتفاقی میفته؟ اینه که خب بانک مرکزی، یعنی بانک مرکزی هر کشوری که حفظ پول ارزش پول ملیشو داشته باشه. خب یعنی چی؟ یعنی تورم واسه همه بده.
اینا الان تورم اومدن تا یک جایی کنترل کردن ولی به دل بخواه خودشون که 2% بود نرسیدن. خب اگرم بخوان ریتا رو بیشتر ببرن بالا، اقتصاد آردی داره کوچیک‌تر میشه. وقتی اقتصاد میگن 1.1% کوچیک شده، مثلا نمیگه او 1% چیز خاصی نیست. خیلی تو ببین یعنی میلیاردها دلار از دست رفته، از اقتصاد کانادا خارج شده و فکر نکنیم مثلا دولت دلش به حال ما میسوزه، نه فقط دلش به حال اون تکس مالیاتش یا اون. دیروز داشتم میدیدم خیلی باریست بگم 1% تاپ 1% دنیا تو آمریکا، تاپ 1% آمریکا میدونید چند درصد تکس آمریکا رو میدن؟ 1%؟ 1% بالا لحاظ درآمدی. چند درصد مالیات کشور رو میدن؟ 10%؟ 47% مالیات از اون 1% میاد. واو. هم میگن که خیلی 1% که مالیات نمیدن. حالا بگم لو اینکاما، کسایی که درآمدشون پایینه، میدونید چند درصد مالیات کشور رو میدن؟ چند درصد؟ 2%. واو. فهمی چی شد؟ فهمیدم. خیلی عجیب غریبه و الان بیشترین فشار رو گذاشتن روی همه آدمای خیلی پولدار. آره. و دولت هم داره اذیت میشه به خاطر همین قضیه، چون اونا هم دارن اذیت میشن. آره به هر حال حالا بانک مرکزی کانادا نمیتونه، یعنی دوست داره ببره ریتو بالا ولی نمیتونه، چون اقتصاد داره هی کوچیک و کوچیک‌تر میشه. درسته. واسه همین دیروز یه دونه چیز ارشد چی میگم بهش، فاینانشال ادوایزر میشه چی به فارسی؟ کسی که چیز مالی میده. آره مشاور مالی ارشد بانک CIBC کانادا گفتش که رئیس بانک مرکزی که تیم مکلیفه گفت ایشون باید ریتا رو زودتر از اون چیزی که ما انتظارشو داشتیم بیاره پایین. که انتظار بانک‌ها چی بوده؟ سال بعد جون گفته بودن. من فکر کنم دسامبر دیگه عمرن نمیبره بالا. ژانویه نگه میداره، احتمالاً به امید خدا مارچ میاره پایین. یه بهتون بگم یکی از فواید این که ما با تسلا میریم سفر اینه. الان دوربین گذاشتم اونجا، برش دارم فرمون باز، مثلا دست نمیزنی خودش داره واسط میرونه. ببین اینجا لاینا رو آورده گرفته، خودش داره میرونه، فرمون رو ول نکردم هیچ. ما داریم واسه خودمون فیلممون رو میگیریم. واسه اون کسایی که گفتن با ماشین میری حواست باشه، این قضیه تسلا. خب یه سوال ازت داشتم. الان موقعیتی که پیش میاد چیه؟ یعنی تو از این وضعیت حالا چجوری میتونیم استفاده بکنیم که بتونیم پولی ازش در بیاریم، سودی ازش بکنیم؟ خیلی مختصر میخوام بگم. خب حالا خیلی مختصرش اینه که خب الان که ریتا بالا، obviously قیمت ملکا اومده پایین، چون اینجا توی ملک هر چیزی یا هر چیزی استاکی همه چی قیمت اومده پایین. خب اون زمان که بگن آقا inflation has been controlled یا تورم کنترل شده و ریتا داره میاد پایین، یا اولین ریت کاتو یا دکریس مثلا ریتو بیارن پایین، اولین دفعه‌ای که بیارن پایین، این یک الان مثل یه آتیش زیر خاکستر. خب این یه بنزین روش بریزی چی میشه؟ فوران میکنه. حالا این که اقتصاد کلی دنیا. تو اگه میخوای 3 تا چیز به ما بگی الان که ما توی اون سرمایه گذاری کنیم میتونیم سود بکنیم، چه چیزی؟ ببین الان من میگم اگه بتونی پولشو داشته باشی، شرایطت فراهم باشه، خب 100% ملک. الان ماه نوامبر رو اولین انتخابت ملکه. من اولین انتخابم ملکه، چون میگم حالا نه سال بعد تا سال بعدش ممکنه 30% 40% بیاد بالا. خب و خودت هم میدونی اینجا بیشتر مردم پولشون با وامه، یعنی میتونن پولشون میتونه تا حد 2 برابر هم بشه تا 2 سال میدونن. خب از یک شد سرمایه گذاری ساختمانی یا ریال استیت به خاطر اینکه بانک‌ها وام زیادی بهتون میدن و شما قیمت خرید بزرگتری میتونی داشته باشی و وقتی که درصد مارکت رشد میکنه بالا میره، چون خرید بزرگتری کردی، اون پول اولیه‌ای که گذاشتی 2 تا 3 برابر میتونه بالا بره. به خاطر همینه که ریال استیت سرمایه گذاری خیلی خوبیه توی این زمان‌ها. دومین چیزی که هستش چیه؟ دومین چیز من می‌بینم اون شرکتایی که فرضاً چیزشون رو کوارتر ارنینگشون یا اون درآمد ماهی کوارترشون رو نتونستن هر 3 ماهشون نتونستن ریچ کنن یا بزنن،
اونا رو من شرکتاشون میرفتم مطالعه میکردم و استاکشون رو مطالعه میکردم و خیلی محتاط، یعنی شاید 10% از سرمایه‌مو میذاشتم اونجا، 60-65% رو میذاشتم توی ملک، خب 25% مابقیشو من میذاشتم تو مارکتینگ یا در واقع تبلیغات اون کاری که ازش بیزنس اصلی که داره واسه من پول میاره. چون ببین الان هیچ کسی تبلیغات خاصی نمیکنه درباره کارش. چرا؟ چون پولا رفته دیگه، همه پولا از جیب مردم خارج کردن. آره دیگه، زندگی کنن، ریتا رفته بالا، هم اینجا همه وام دارن باید پرداخت کنن، بدهی دارن باید پرداخت کنن. واسه همین الان اون 25% اگه بتونی در واقع تزریقش کنی به تبلیغات تو ذهن مردم، میگن ساب کانشس، حالا من نمیدونم ساب کانشس به فارسی چی میشه اون نفس ذهنت الان یه جاییه ولی پشت ذهنت به اینا میگن ساب کانشس، میره سمت اون آقا. یعنی تا یکم شرایط بهتر بشه، شرایطت فراهم بشه، میگه من اینو چند بار دیدم مثلا توی اینستاگرام، توی یوتیوب درباره ملک صحبت کرده، بذار من بهش زنگ بزنم. یعنی اگر کارت یا همون بیزنس تو بتونی الان تبلیغات بکنی، وقتی وضعیت خوب میشه چند برابر روش میکنی، 5 قدم 10 قدم جلوتر هستی. سومین چیزی که تو سرمایه گذاری میکردی چی بود؟ همین بیزنسی که اصلا یک ملک، 2 استاکای شرکتایی که خیلی ریختن، یعنی که پایین اومدن، یعنی که درآمد 3 ماهش رو از دست دادن. درست. 3 سرمایه گذاری کردن، مارکتینگ کردن توی بیزنسی که الان داری آره. که داره برات پول میسازه. درست. حالا کسایی که کارمندن چی؟ حالا فکر کن بیزنسی نه، یه سری کارمندن. سومین چجوری میذاشتی؟ ببین سومی اگه من داشتم یه مقدار پول الان، خب البته بذار این سومی هم یکم اصلاحش کنم از 25%، خب بگیم تبلیغات رو فرضاً 10-15% بذار، یه 10% دیگه یا 15% دیگه هم الان توی پرایوت لندینگ. خب الان قرض دادن پول با بهره. آره قرض دادن پول با بهره. ایرانیا بهش میگن. حالا اگه بهره دوست نداشته باشن چی؟ اگه بهره دوست نداشته باشن من میگم precious metals، میدونی؟ یعنی مثلا بره ببینه طلا، نقره، مس، چیزایی که مثلا به هر دلیلی الان سقوط کردن به خاطر اینکه اقتصاد آروم میشه، خب تقاضا واسه یه سری از این ماتریالا یا مواد خاص کمتر میشه، قیمتشون میریزه. ولی اینجوری نیست که دنیا به اون نیاز نداشته باشه، چون مردم الان پول کمتری خرج میکنن، چون پول کمتری دارن این قیمتش افت کرده. بقیه پولمو مثلا میذاشتم اونجا، یا همین اگه پرایوت لندینگ بعضیا خب قبول ندارن این کارو، میگن نمیدونم کار درستی نیست. آره. اوکی باشه، دست نکنه بچه‌ها، بریم بقیه راه با ما باشین که بقیه روزو ببینید چطوریه. بچه‌ها ساعت 5:30 بعد از ظهر رسیدم اینجا. ماشین اصلا انقدر تاریکی دیگه زیاد نمیاد، مثلا زیر این چراغه اینجا دیدن از این خونه هاست که من دارم، مثلا هم تاریکی می‌بینی یا نه. بعدش دفعه پیش که اومدیم اینجا یه نفر رفته بود توش داشت زندگی می‌کرد، خدا رو شکر که دفعه کسی نبود، رفتم نگاه کردم کسی توش نبود. بعدش الان منتظرم یکی از تننتام، یعنی مستاجران تو این کوچه. اگه نگاه کنی این خیابون، از کل این خیابون من خریدم، خب این از این سر خیابون تا این ته خیابون حدود 10 تا خونه است که کل این خیابون رو من خریدم. بعدش این یه دونه از این خونه هاییه که اینجا داره طرف بلند میشه و اومدم چک کنم و ازش کیلو بگیرم. اینجا ببین همش دارن میسازن. آره خیلی تاریک هم هست، زیاد فکر نکنم بتونی ببینین که چه اتفاقی داره میفته. میرم سعی میکنم میرم یه جایی که نور داشته باشه واسهتون اینجا ویدیو میگیرم. خب الان اومدیم که یه دونه از این هایی که تحویل بگیریم از مستاجره بهتون نشون بدم. این جایی که سالنش که زندگی میکنن، این آشپزخونه‌اش، بعدش از این همین یه دونه ماشین لباسشوییش، یه راهرو، دستشویی حمومش، این اتاق خواب مسته، این اتاق خواب دوم، همین. حالا شما فکر می‌کنید چقدر اجاره همچین چیزی الان توی کانادا؟ بعد باورتی نشه اینجا $2500 ماهی اجارهشه و 2 خوابه است و یه دستشویی. خب بچه‌ها رفتیم یه دونه دیگه از خونه‌ها رو هم دیدیم، خیلی به هم ریخته بود، داغون بود. یه تقریبا آخر روزمونه. الان ساعت چنده؟ ساعت 7 تقریبا. ساعت 7 الان توی ماشین نشستیم، ببین داریم چیکار می‌کنیم.
مستر بیست نگاه میکنید، ولی شما مستر بیست نگاه نکنید، شما بیاین چنل من ویدیوهای من نگاه کنید. بهتره چنل پوریا. چنل مستر بیست بهتره. توی مسیر سعی میکنم بهتون دوباره نشون بدم. من اینقدر تاریکه اینجا دیگه هیچ خبری نیست دیگه. ما توی یه دونه مال نشستیم که این ماشین چارج بشه. بعضی روزا روزای خوبیه، آرومه، زیاد خبری نیست تو شرکت. بعضی روزا باید بیاید 10 ساعت 12 ساعت 14 ساعت کار کنید دیگه. امروز از این روزای درازه 14 ساعتای درازه، ولی فکر کنم جواب بده دیگه. به نظر جواب میده؟ آره دیگه کارمون رو انجام دادیم. نه میدونم آینده به نظر این کاری که داریم میکنیم جواب میده؟ امیدواریم دیگه. تلاش امیدوارم که جواب بده. بچه‌ها دمتون گرم که تا اینجا ویدیو دیدین. اگر که حال کردین ما این ویدیو لایکش کنید، شیرش کنید. اگر هم حال نکردین خودتون میدونید دیگه. بازم دمتون گرم که تا اینجا ویدیو با ما بودین. شهریار مخلصیم. بچه‌ها اینجا بودیم یا یه ماشین جلومون اینجوری افتاد اون تو. پیاده شم اینم ماشینه چی شد؟ چراغاش روشنه آخه. هیچکی توش نیست؟ هیچکی نمیدونم. مطمئنی؟ بچه ها میخوام ببینی کجا داریم میریم. این مسیر برگشته. بچه ها این که اینطوریه خواستم نیستی بتونه نشانه هوا ببین چند درجه است. هوا منفی 8 درجه است. دیدی منفی 8 درجه؟ دفعه بعد خواستی بیای کانادا به این چیزاش هم فکر کن.